امشب در 24 وسیع‌ترین اعتصابات کسبه در ایران در حمایت از اعتراضات. 14 آذر ماه میدان محسنی. بازاریان در دست کم 25 استان کشور به صورت سراسری اعتصاب کردند. نارامی در شماری از مناطق کشور. معترضان در تهران، عراق و ایلام به خیابون‌ها آمدند و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. و یک سرود دیگه برای جنبش زن، زندگی، آزادی. تا دقایق دیگه گفتگو با مژگان شجریان، هنرمند سرشناس ایرانی. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. بازاریان در دست کم 25 استان ایران به اعتصاب سراسری پیوستند. اعتصابات سراسری 14، 15 و 16 آذر ماه که در پی فراخوان گروه‌های مختلف صنفی آغاز شده، گسترده‌ترین اعتصابات کسبه از آغاز اعتراضات تا حالا بوده. نورمک 14 آذر. تهران دروازه شمرون 14 آذر 401 همه اعتصاب کردن صنف روموبلی. نورمک 14 آذر اکثر مغازه‌ها بستن. چراغ‌برق 14 آذر. ببینیم این تعمیراتی ها این چیه ماشین بازن یا بستن. %95 تعطیل. ساعت 10:07. درود. امروز 14 آذر 1401 ساعت 5 عصر اعتصابات سراسری زهریشهر اصفهان. قابل توجه اون بی‌شرفای بسیجی که میان میگن هیچ خبری نیست. خوب نگاه کنین بی‌شرفا، همه شهر تعطیل کردن. درود به غیرتتون، درود به شرفتون. امروز 14 آذر اینجا میدان نقش جهان اصفهان. میدان نقش جهان اصفهان مشاهده بفرمایید. به جز یکی دو تا مغازه همه مغازه ها بستند و تحصن کردن. دمشون گرم. ساعت رو هم ساعت 5:25 جز این مغازه بفرمایید تمامی مغازه ها بستن. 14 آذر شاپور جدید خیابون امیرکبیر اصفهان. بگم که حدود 60-70% مغازه ها بستن. اعتصاب هم می‌بینید که همه کرکره ها پایینه. ساعت 5 بعد از ظهر، یعنی از صبح بستن. 14. سلام به همه هموطنان عزیزم و شبکه خوب اینترنشنال. الان عصر دوشنبه 14 آذر. اینجا هم بازار انقلابه. دمشون گرم بچه‌های بازار. تو اعتصابات قبلی هم کلاً تعطیل بودن. با امید پیروزی. در ضمن اینجا شیراز فراموش کردم بگم. اینجا شیراز بازار انقلاب. همه
هم اعتصابات قبلی هم الان یک پارچه تعطیلن. دمشون گرم بچه‌های خوب بازار و همه ایرانی عزیز. سلام، امروز دوشنبه 14 آذر 1401 اینجا شیراز، خیابان کریم خان زند، ساعت 11:30 صبح. هیچ کس هم مغازه‌اشو باز نکرده. دمشون گرم. اینجا خیابون قصر و دشت شیراز هست. حد فاصله چهارراه سینما سعدی تا چهارراه مولا سعدی. یکی از جای شلوغ و مراکز تجاری مهم. 14 آذر ماه 1401 کسبه شریف شیراز در پاسخ به فراخوان جوانان محلات شیراز و سراسر کشور مغازه‌هاشون رو تعطیل کردن. بسیاری از بازاریان کرمانشاه، کردستان و آذربایجان غربی هم دوشنبه در اعتصاب به سر بردند. امروز 14 آذر شهر پاوه، اعتصاب بازاریان و کسبه شهر پاوه. همه مغازه‌ها بسته است. خودتون می‌بینید دیگه. کرمانشاه 14 آذر راسته الکتریک جمشید. سلام، 14 آذر اسلام آباد غرب. بازار دولت آباد کرمانشاه 14/9/1401 تمام مغازه‌ها تعطیلن. 14 آذر کرمانشاه اعتصابات سراسری. کرمانشاه 14 آذر ساعت 6 همچنان ادامه اعتصابات. 14 آذر کرمانشاه اعتصابات سراسری. 14 آذر سنندج اعتصاب کامل. دوشنبه 14 آذر ماه سنندج خیابان نمکی. اینجا شهر موچش از توابع کامیاران. همونطور که میبینید تمام مغازه‌ها در اعتصاب کامل هستن. تمام مغازه‌ها رو کامل بستن. دهقلان 14 آذر 1401 اعتصاب کامیونداران و کل کسبه شهر، یعنی حتی یه مغازه هم باز نیست. روز 14 آذر 1401 مریحان سرایستی. چهاردهم آذر تعطیلی کامل بازار سقز. بوکان 14 آذر 1401 اعتصابات سراسری. امروز 14 آذر ماه اعتصاب کسبه بازاریان شهرستان اشنویه. همزمان با اعتصابات سراسری بازاریان و کسبه در ده‌ها شهر ایران، دوشنبه شب بعضی محل‌های تهران مثل ستارخان، متروی صادقیه، خیابان شریعتی، اکباتان و حوالی پل تاج محل تجمع و شعارگویی بودند. همزمان معترضان در شهرهای مثل رشت، کرج و عراق هم تجمع اعتراضی برگزار کردند. متروی صادقیه 14 آذر. متروی صادقیه 14 آذر.
دیکتاتور، مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر دیکتاتور. صادقیه 14 آذر ماه زیر پل شیخ فضلالله. اکباتان 14 آذر. اکباتان 14 آذر. 14 آذر زیر پل تاج. دوشنبه 14. معترضان در شماری از محله‌های کرج با دعوت تماشاگران و مردم کوچه و خیابان به اعتراض بر علیه جمهوری اسلامی و فقر و گرانی شعار دادند. این ویدیوهایی از بعضی از مناطق کرج و همینطور عراق. 14 آذر درختی کرج. آذر عراق. بر اساس فراخوانی که گروه‌های مختلف در روزهای پیشین منتشر کرده بودند، اعتصابات و اعتراضات سراسری در روزهای 15 و 16 آذر هم ادامه داره. آرش عزیزی خبرنگار و پژوهشگر تاریخ از شیکاگو با ما. آقای عزیزی، الان دارم صفحات توییتر فارس و تسلیم رو نگاه میکنم. تقریبا یکی در میون توییتاشون در چند ساعت گذشته مربوط به اعتصاب‌ها بوده و اینکه بازار اونطوری که اونها ادعا میکنن در جای مختلف باز است. نشون میده که به نظر این اعتصاب‌ها اینقدر زیاد بودن و اینقدر مؤثر بودن که ناچار به چنین واکنش‌هایی شدن. دقیقاً نکته درستی رو گفتین. امروز یک روز تاریخی برای جنبش انقلابی ایران و انقلاب جدید ایران بود، وارد یک مرحله جدید شد و هیچ چیزی بیشتر این موفقیت این حرکت رو، آغاز این حرکت رو نشون نمیده، مگر همین که ببینیم چقدر در واقع تمام رسانه‌های حکومتی و سپاه محدود به این همین هستند. اگر شما کانال‌های سپاهی در تلگرام هم ببینید، کانال‌های حکومتی و سپاهی نه تنها این تصاویر اینجوری پخش میکنن، حمله میکنن به حتی مثلا یک ساندویچ فروشی که استوری
گذاشته در اینستاگرام و گفته که به اعتصاب میپیونده و چندین نوع، شاید من 10-12 مورد رو حداقل دیدم که اینگونه بود و خیلی ها هم حتی مرعوب کردن، مجبور شدن اونها حذف بکنن از اینستاگرام. به نظر من در بسیار مهم است از نظر منافع این جنبش انقلابی که با مردم صادق باشیم. هر مرحله هنوز کارهای بسیار بیشتری باید انجام بشه، اما آغاز این حرکت تا همونجا نشون داده شده که نشون میده که بسیار این در واقع باعث نگرانی حکومت شده و اعتصاب مهمترین تاکتیک است که هفته‌ها صحبتش میشد، اما امروز شاید موفق ترین نمونهش رو تا از آغاز جنبش تا الان شاهد بودیم. آقای عزیزی، این استقبال هم جالب هست، اینطور نیست برای اینکه اینطور نیستش که یک رهبری مشخصی وجود داشته باشه بیاد و بگه که فلان روز اعتصاب بکنین. پراکنده این ور و آنور بیانیه‌های منتشر میشه ولی در شکل قابل توجهی به هر حال غیر متمرکز هست این اعتراض‌ها و اعتصاب‌ها. این که اینقدر استقبال میشه براتون جالب توجه نیست؟ نکته بسیار جالب توجهی و اون چیزی که امید رو شما داشتیم از همون اول، تمام کسانی که به حال طرفدار این حرکت بودن، امید همین بود دقیقاً که حرکت‌های غیر متمرکز بتونه شکل بگیره و بیشتر در واقع راه پیدا کنه بین مردم. خب سابقش بوده در کشورهای دیگه هم که قبلا چنین اتفاقی افتاده. البته به نظر من ما اینجا باید حواسمون باشه، نهایتاً اگر این جنبش هدفش سرنگونی جمهوری اسلامی باشه به طور غیر متمرکز موفق نخواهد شد و نیاز خواهد داشت به پیدا کردن سازماندهی و پیدا کردن انواع رهبری چه در داخل چه در خارج و میتونه جفتش باشه. بهترین حالتش اینه که ترکیب از اونها باشه با تمام دشواری‌هایی که طبیعتاً هر گونه حرکت داخل میتونه داشته باشه. اما این اضافه شدن همین که میبینیم این اعلامیه‌هایی که به نام جوانان محلات مختلف منتشر میشه و اینها، و این همین که مثلا در اقصا نقاط شهر اعلامیه‌های مربوط به این 3 روز پخش شده بود، رو دیوارنویسی‌های مختلف بود، در سراسر ایران ما می‌دیدیم. در خب هماهنگی از طریق اینترنت راحت تره. این نشون میده که قدم‌های بسیار مهمی رو جنبش در این زمینه برداشته، اما نهایتاً به نظر بنده حداقل حکومت‌هایی هستند که میتونن بدون حرکت در واقع متمرکز و سازماندهی از بین برن، اما جمهوری اسلامی یکی از اونها نیست. حالا ضربه مستقیمی که آقای عزیزی این اعتصاب‌ها به حکومت میزنه چیه؟ چون بخش قابل توجهی از این کسب و کارها طبیعتاً کسب و کارهای خصوصی هستن، مثلا یک شرکت دولتی نیستش که کارمندان نرن سر کار. میخوام بپرسم که چه آسیبی چه ضرری به جمهوری اسلامی میزنه که اونها رو مجبور به عقب نشینی بکنه؟ نکته بسیار خوبی مطرح کردید و نهایتا هم اون اعتصاب اگه بخواد به اعتصاب عمومی برسه بستن مغازه ها کافی نیست، یعنی باید شامل این باشه که کارگران بخش های اصلی، کارگران بخش حمل و نقل، کارگران نفت، طبیعتاً کارگران بخش فولاد، کارگران ذوباهن اصفهان که نقش هم داشتن قبلا، اونها هستن که باید به میدان میاد و بستن ساندویچ فروش و اینها کافی نیست. اما ببینید ضربه مسئله این نیستش که یه مقدار پول کمتر یا بیشتر بره توی جیب جمهوری اسلامی، یعنی این که اصلا خب با 3 روز که شما اونقدر تغییر ایجاد نمیشه، مگر اینکه این همه تحریم ها تو این همه سالها بوده و به جیب حکومت لطمه زده، اون ارزش اونگونه نداره. ارزش این هستش که جامعه رو به توقف میکشونه نهایتا اعتصاب عمومی. یعنی اعتصاب عمومی در بالاترین مرحلهش همانجور که اعتصاب کارگران نفت در سال 57 نقش کلیدی داشت در سرنگونی حکومت محمد رضا شاه پهلوی و مردم شعار میدادن کارگر نفت ما رهبر سرسخت ما، علتش دقیقاً همین بود که واقعاً متوقف میتونست بکنه جامعه. البته کارگران نفت شرایط خاصی دارن، خیلی در واقع تلاش شده که نتونن وارد عمل بشن در حالت کنونی، نباید حالا فقط به تاثیر روانی هم طبیعتاً داره دیگه. 100%. یعنی دقیقاً این تصویر رو میده که شما جامعه متوقف شده. شما واقعاً خود من نمیدونم با چه زبانی از تحسین فکر کنم به اون کسی که حتی مغازه‌داری که با تمام جرأت میاد اعلام میکنه که بله ما، و میره خیلی هم جالب هست، مثلا میگن ما باز هستیم اما غذاهامون گرم نمیشه در این روز، یا حتی گزارش‌های من دیدم و حتی شنیدم که مثلا مغازه بازن بعد مردم میرن اونجا میگن چیزی نخرید ها، یعنی با اینکه واسه برای اینکه مثلا باشون برخورد نشه میگن خب چیزی نخرید. یعنی مردم به شیوه‌های مختلف سعی میکنن که هوشمندانه به این جنبش بپیوندن و خب با این هوشمندانه بودنش خیلی مهم هستش دیگه. یعنی باید مردم در ضمن اگه کسی نپیوسته با شیوه‌های تشویقی عمل کنن، نه تنبیهی و غیره، و نهایتاً به این اهمیت شیوه اعتصاب برسیم. ما همیشه گفتم ببینید این حرف زدنش رفته، هفته‌ها صحبتش بود ولی امروز بالاخره به جای رسیده که حکومت همونجوری که خودتون گفتید داره مدام در موردش صحبت میکنه. اون قضیه صندوق اعتصاب هم که صحبتش به انواع مختلف بوده بسیار مهم هست و باید
باید عملی بشه، چهره‌های مختلفی در اپوزیسیون گفتن و باید عملی بشه. نهایتاً موفقیت نیاز به اون خواهد داشت. ممنونم از شما. آرش عزیزی، خبرنگار و پژوهشگر تاریخ از شیکاگو. در حالی که فقط چند روز به 10 سپتامبر یا همون 19 آذر و روز جهانی حقوق بشر باقی مونده، علیرضا آخوندی نماینده پارلمان سوئد ایرانیان خارج از کشور رو به شرکت در تجمع اعتراضی در این روز دعوت کرده. سلام عزیزان، من علیرضا آخوندی هستم، نماینده پارلمان تو سوئد. شنبه 10 دسامبر روز حقوق بشر، روز نوبل، روزی که بزرگوان علم و ادبیات تو استکهلم جمع میشن، روزی که تمام دوربینای دنیا رو استکهلم زیبا فوکوس دارن. ما اون روز یه تجمع خیلی بزرگ خواهیم داشت اینجا که بتونیم در کنار هم، از دانمارک هستید، از آلمان، از نروژ، از فنلاند، از تمام اروپا، صدای مردم ایران باشیم تو غرب که بتونیم با همدیگه با یک صدا سیاست‌های کشورهای غربی رو در مورد ایران هر چه زودتر عوض بکنیم که مردم ایران بتونن از این رژیم قاتل راحت بشن و به آزادیشون هر چه زودتر برسن. روز شنبه 10 دسامبر در کنار من باشین، در کنار هم باشیم که هر چه زودتر به مقصدمون برسیم. مرسی. علیرضا آخوندی تا به حال 3 بار توبیاس بیلستروم وزیر خارجه سوئد رو برای پاسخگویی درباره مسائل و سیاست خارجه سوئد در قبال ایران به پارلمان سوئد فراخوانده. خود آقای آخوندی، علیرضا آخوندی، عضو پارلمان سوئد از استکهلم به ما پیوسته. آقای آخوندی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز در مورد برنامه‌تون برای شنبه به ما بگید دقیقاً چه کار می‌خواید بکنید. سلام عزیزان، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. برنامه شنبه تجمعی هستش که ما بچه‌های پارلمان ایران تبارد از سوئد با کمک هم گذاشتیم و اون روزیه که تمام دوربینای دنیا روی استکهلم و ما میخوایم با کمک هنرمندا، آرتیستای مختلف، با صدای زیبای موزیک و هنر بتونیم صدای مردم ایران باشیم در غرب که کسانی که اینجا زندگی میکنن بتونن در کنار ما باشن و ما پیوندند که مردم ایران به آزادیشون به زودی برسن. در بخشی از همین فایل تصویری که از شما هم بخشش رو پخش کردیم اشاره می‌کنید که امیدوارید که سیاستمداران غربی نگاهشون رو نسبت به جمهوری اسلامی عوض بکنن. فکر می‌کنید در این 3 ماه و اندی که از این شروع اعتراضات گذشته و به مدد کسانی مثل شما که در پارلمان‌های اروپایی نقش ایفا می‌کنید، چقدر قانونگذاران، سیاستمداران غربی بیشتر آشنا شدن با آن اتفاقاتی که در ایران داره میفته و چقدر همراه‌تر هستن الان با معترضان؟ همه کاری که انجام شده، چه من چه دیگران چه انسان‌های معمولی، همه این قطره هایی که داره میریزه کمک میکنه، باعث میشه که سیاست کشورهای غرب و اروپایی در مورد ایران عوض بشه. ولی من اینو چندین بار گفتم، این تغییرات طول میکشه. نیاز داره که این کشورهای غربی بتونن به خودشون اعتراف بکنن که توی 43 سال اخیر سیاستی که در مورد ایران داشتن سیاست خوبی نبوده و این اعتراف کردن خیلی سخته واسه انسان ها. ولی من مطمئنم که الان تغییرات کوچیک انجام شده و در آینده نزدیک تغییرات خیلی بیشتری رو خواهیم دید. آقای آخوندی، یکی از اون تغییراتی که بسیاری از معترضان به دنبالش هستند بسته شدن سفارت‌های جمهوری اسلامی در پایتخت‌های غربی هست و فراخوانده شدن سفرای غربی در تهران. میدونم که شما چندین بار با وزیر خارجه سوئد گفتگو کردید. چقدر چنین فضایی رو در استکهلم می‌بینید که دولت آماده همچین اقدامی باشه؟ آمادگی سفیر اخراج کردن کمه، ولی خب ما این جنبشمون رو ادامه خواهیم داد تا این کار انجام بشه. مهمترین چیزی که الان من از دید خودم میبینم اینه که بتونیم از طریق تحریم‌های اقتصادی که مخصوصا فوکوس داشته باشه رو سپاه پاسداران ایران، ما بتونیم ضربه‌های اقتصادی سنگین به سپاه پاسداران ایران بزنیم. من مطمئنم که این رژیم خودش میریزه زمین و آزادی مردم زودتر به دستشون میرسه تا اخراج کردن سفیرها. واسه همین فوکوس من اینه که بتونم
تحریم‌های اقتصادی و مخصوصا به سپاه پاسداران، من چند دفعه تکرار میکنم به خاطر که کلید انقلاب ایران از دید من سپاه پاسدارانه. آقای آخوندی، به نظر میاد یک جنگ اطلاعاتی هم به منظورم اطلاعات عمومی هست در جریان هست. خود شما دیدم توییتی کردی در انتقاد در مورد خبری که مربوط بود به دادستان کل ایران، حرف از این که حجاب اجباری، در واقع حجاب اجباری که نه، گشت ارشاد رو برچیدن یا متوقف کردن و خیلی از رسانه‌های غربی دیدیم در روزهای گذشته غلط دریافتن آن چیزی که دادستان کل ایران رو گفته. چقدر به نظرتون این اطلاع رسانی‌های غلط میتونه گمراه کننده باشه و چقدر مهمه که کسانی مثل شما و رسانه‌های دیگر بتونن این تصویر رو روشن‌تر بکنن؟ خیلی مهمه که همه آگاه باشن که تاکتیکایی که این رژیم قاتل داره استفاده میکنه به چه نوعی استفاده میشه. اینا تو این 3 ماه اخیر به تاکتیکای مختلفی دست گذاشتن بین گروه‌های مختلف تو ایران، حالا کرد، آذری، فارس، سعی کردن اختلاف ایجاد بکنن که ما هم صدا نباشیم. الان این تاکتیکی که الان دارن استفاده میکنن بگن که ما جریان حجاب رو ادرس کردیم و میخوایم سعی کنیم حلش بکنیم، ولی انقلاب مردم تو ایران واسه حجاب نیست. انقلاب ما واسه کاراپشنی که تو جامعه ایران هست، واسه طبقات فرقای اجتماعی هست، واسه قتلایی که میکنن، واسه تجاوزایی که به زندانیان میکنن و اعدامایی که میکنن. همه این چیزاست، واسه حجاب اجباری نیستش فقط. و امیدوارم که همه هموطنان عزیز من هشداری کنن، مطمئن باشن که این تاکتیکایی که این رژیم استفاده میکنه فقط به خاطر سرنگون کردن این انقلابه و ما نمیذاریم که اینا به این مقصدشون از این راه بخوام برسن. آقای آخوندی، تا با ما هستید میخوام در مورد حمید نوری هم ازتون بپرسم، چون به همین تازگی پسرشون مصاحبه در ایران انجام دادن و گفتن پدرشون تحت شکنجه سفید هستن به خاطر اینکه آنطور که ایشون گفتن چایی به اندازه کافی بهشون نمیدن و همینطور تلویزیونی که در زندان هست برنامه‌های سوئدی پخش میکنه. میخوام در مورد آقای نوری ازتون بپرسم چه میدونید در مورد وضعیتش و میدونیم که جمهوری اسلامی بارها گفته هم برای ایشون و هم برای اسدالله اسدی به دنبال استرداد هست. فکر میکنید چقدر چنین ریسکی وجود داره که سوئد بخواد اون رو مسترد کنه به ایران؟ قوه قضاییه ما تو سوئد کاملا مستقل هست، چیزی نیست توی یک کشور دموکراتی و آزاد. قوه قضاییه خیلی مهمه که مستقل باشه و سیاست نتونه که با زور بخواد به مقصدهای سیاسیش بخواد برسه. آقای نوری تو زندان سوئد تمام شرایطی که تو زندان‌های سوئد هستش و واسش خوبه و مقایسه که بکنیم با شرایطی که کسایی که این رژیم قاتل تو ایران گرفته به خانمایی که میکشن بیرون تجاوز میکنن، به شلاقایی که به زندانیای ما میزنن، ببخشید اینجا این زندان اینجا واسش آقای نوری بهشته. ممنونم از شما علیرضا آخوندی، عضو پارلمان سوئد از استکهلم با ما. چند روز پیش مژگان شجریان ترانه جدیدی به اسم به نام سرخ آزادی منتشر کرد که اون رو سرودی برای ایران، برای زن، زندگی آزادی نامیده. خانم شجریان گفته این سرود رو به تمامی مردمانی که قلبشون برای وطن میتپه و خون سرخشون در بستر رگ‌های آزادی تا ابد جاری میمونه تقدیم کرده.
بخشی از کار جدید مژگان شجریان بود که همین تازگی منتشر کرد. خود خانم مژگان شجریان از لس آنجلس به ما پیوسته. خیلی ممنونم خانم شجریان که دعوت ما رو پذیرفتید. بسیاری به یاد دارن که در انقلاب 57 هم هنرمندان و ترانه ها نقش بزرگی ایفا کردن در به ثمر رسوندن اون موجی که وجود داشت. فکر میکنید چقدر الان آثاری که مثل همینی که شما تولید کردید و هنرمندان دیگری که دارن کار مشابه میکنن داره کمک میکنه به این جنبش اعتراضی در ایران؟ بله، درود بر شما و همه فرزندان شجاع ایران. خب موسیقی در حقیقت چون که ارتباط مستقیم با حس و احساس انسان هاست و احساس اونها رو درگیر میکنه و مخصوصا وقتی که با شعر این همراه میشه، بار معنایی که با شعر داره انسان رو به درون خودش میبره و تفکر براش ایجاد میکنه و تفکر زمانی که ایجاد میشه دیگه کسی نمیتونه اونو به اسارت بگیره و این امر باعث میشه که بخواد برای اینکه حق خودش رو از زندگی بگیره تلاش بکنه و حرکت بکنه و تمام سرودهایی که ایجاد میشه و ریتمایی که داره، همه اینها با گامهایی که انسانها باید برای خیزش بردارن همراهه و باعث میشه که این انگیزش در اونها پررنگ‌تر بشه. در حقیقت خانم شجریان، نمیدونم چقدر در مورد این چیزی که دارم میگم بی‌طرف هستم، اما به نظر میاد که این آثاری هم که داره الان منتشر میشه، از جمله همین ترانه شروین که بسیاری هم دارن به اشتراک میذارنش، خیلی تاثیرگذارتر شاید باشن از آثاری که معمولا هنرمندان منتشر میکنن. فکر میکنید چقدر این حس عمومی که وجود داره، این حالت انقلابی که وجود داره، کمک داره میکنه به هنرمندان که آثاری فاخرتر و قویتر منتشر بکنن؟ بله، ببینید کاری که شروین عزیز انجام داد چون واقعا از زبان دل مردم بود، هر یک مصرع از هر کدوم از اون ابیاتی که استفاده کرد و این باعث میشه که یک ارتباط خیلی قوی بین اون اثر هنری و مخاطبش به وجود بیاد و برعکس هم همینطوره. وقتی که هنرمند تحت تأثیر جامعه قرار میگیره، وقتی که مشکلاتی که در جامعه برای مردم پیش میاد خودش رو جدا از اونا نمیدونه و همین با انگیزش باعث میشه که خودش تا جایی که میتونه زبان دل مردم باشه و به غیر از این نیست. یعنی هنرمند در حقیقت زبان دل مردم رو بایستی بیان بکنه، چون از درون این مردم به پا خواسته و برای مردم بایستی هنرش رو ارائه بده و خصوصا در یه چنین شرایطی که مردم احتیاج دارن که صداشون به هر طریقی شنیده بشه و این شاید حسشون در موسیقی که اجرا میشه خیلی بهتر بیان میشه. من اینجور احساس میکنم که وقتی که همگام با یا همسو با صدای مردم میشه خیلی خیلی تأثیر بیشتری روی همه افراد میگذاره. وقتی اینا رو میگید آدم نمیتونه به یاد پدرتون نیفته و اینکه ایشون چقدر کارهاشون تاثیرگذار بود، به خصوص در جریان درگیری‌های سال 88 و ترانه تفنگت را زمین بگذار. شاید برای بسیاری فقدان ایشون الان خیلی پررنگتر هست در چنین روزهایی. دقیقاً همینطوره و واقعا جاشون خالیه و ایشون من فکر می‌کنم یک پدر بودن برای همه مردم ایران و واقعا مثل یک پدر که پشت فرزندش میسته، همونجور غیرت داشت، همونجور شجاع بود که بتونه پشت خواسته های مردم بیسته و زبان اونها باشه و مطمئنا اگر الان بودن تأکید میکردن بر سرود همراه شو عزیز، چون میدونستن که در صحبتاشون که حتی در فیلم اخیرشون که اکران شد، فیلمی که خانم ماندانا بیسکاتی ساختن به نام صدای خس و خاشاک که به احتمال خیلی زیادی به اسکار راه پیدا خواهد کرد، صحبت هایی که ایشون میکنه اصلا واقعا همه رو تحت تاثیر قرار میده. همه کسانی که حتی در خارج از کشور هستن وقتی که میشنون تازه میفهمن که مردم تحت چه فشارهایی هستن و برای آزادیشون بایستی تلاش کنن. این فشارهایی که بهشون اشاره کردید طبیعتاً روی هنرمندان هم دوچندان هست
میدونم که خانواده شما بارها زیر فشارهای مختلفی بوده، الان نمیتونم حتی تصور بکنم که چه فشارهایی رو دارید تحمل میکنید. پیامتون برای هنرمندان دیگری که چه در داخل ایران چه در خارج از ایران نگران این فشارها هستند و در مواردی سکوت میکنن چه هست؟ چقدر به نظرتون مهم هستش که این شجاعتی که دارید ازش یاد میکنید از همه دیده بشه؟ حقیقتا ببینید، شجاعت فقط به این معنا نیستش که بفهم مثلا وقتی که شما در یک جنگلی هستید و یک شیر میبینید، شجاعت در این نیستش که برید خودتون رو بندازین جلوی شیره. در حقیقت بایستی ابزاری پیدا بکنید که بتونیم مقابله بکنیم با اون شیر. و به نظر من جایگاه هنرمندا شاید در درون تظاهرات هایی که در ایران میشه، در بستر خیابون میشه، شاید اونجا خیلی تاثیرشون زیادتر نباشه از اینکه با موسیقیشون، با هنرشون تلاش بکنن که اتحاد ایجاد بکنن، تلاش بکنن که همسویی ایجاد بکنن. در نتیجه به نظر من با هنرشون باید این کار رو انجام بدن و خیلی بایستی مواظب باشن. چون آخه بدبختی این است که همون هنر رو هم آزار و اذیت میکنه. الان توماج صالحی میدونیم در بازداشت هست، یعنی بسیاری از هنرمندان به صرف اینکه یک ترانه‌ای خواندن، یک شعری گفتن در بازداشت و احکام مختلف هستن. دقیقاً. و من روی صحبتم با هنرمندان خارج از کشوره، چون در ایران اصلا هیچ گونه، من فکر میکنم هیچ گونه نباید انتظار داشت از هنرمندان که در این بره به صورت آشکارا کار بکنن، چون مطمئنا زندان و شاید اعدام و ما دوست نداریم که این قشر حساس جامعه که میتونه تأثیر خیلی بسزایی در مردم و اتحادشون داشته باشه مفت و مجانی از بین برن و نشه براشون کاری کرد. و به نظر من اصلا از هنرمندان نباید انتظار داشت، نباید تحت فشارشون گذاشت کسانی که در ایرانن و هنرمندانی که در خارج از کشورن، ولی خب بار اونا رو باید به دوش بکشن و تا جایی که میتونن بایستی صدای اونا باشن. و مطمئنا در ایران همه خواننده ها، همه هنرمندان دوست دارن که در این خیزش همراه مردم باشن به وسیله هنرشون، ولی باید به صورت زیرزمینی کار کنن متاسفانه. و ما در اینجا به هر حال وظیفه داریم که موسیقی‌های اونها رو بتونیم به گوش دیگران برسونیم. و از همین جهت خدمتتون عرض کردم که واقعا نباید به پرنجال شیر خودشون رو فدا بکنن، بلکه بایستی کاملا آگاهانه حرکت بکنن و صداشون رو جور دیگه‌ای به مردم برسونن. ممنونم از شما. مژگان شجریان، هنرمند از لس آنجلس. خب اجازه بدید برگردیم به اعتراضات در ایران. فیلمی از لحظه دستگیری 4 دانشجوی دانشگاه آزاد ملایر در محوطه این دانشگاه به دست ما رسیده. امروز شماری از دانشگاه‌ها و مدارس هم به اعتراضات پیوستند. از نیمه شب هم در تهران گذشته، ولی همچنان تصاویر و گزارش‌هایی از اعتراضات مختلف داره به ما میرسه. ویدیوهایی ببینیم از اعتصاب کسبه در آذربایجان شرقی، کهگیلویه و بویراحمد و همینطور استان مرکزی.
اعتصاب بازار تبریز، بازار مظفریه. دوازده ظهر تاریخ 14 آذر. موج اعتراضات امروز 14 آذر در شهرستان چرام. اعتصابات عراق 14 آذر. عراق خیابان امام 14/9/1401. میبینید که همه بستن. دمتون گرم. ساعت 5:40 عراق خیابان دکتر حسابی اعتصابات. 14 عراق خیابان خرم. اعتصابات سراسری و ادامه اعتراضات در ایران بازتاب گسترده‌ای در رسانه‌های خارج از ایران هم داشته. فارین پالیسی در مقاله با عنوان آیا ایران واقعا گشت ارشاد رو برمیچینه گفته رژیم ایران هنوز در مرحله تفکر و برنامه‌ریزی برای خاموش کردن اعتراضاتی که اثری از کند شدنشون دیده نمیشه. فارین پالیسی گفته جمهوری اسلامی در حال ارزیابی واکنش معترضانه و نگرانه که با دادن امتیاز به معترضین به اونها جرأت و شجاعت بیشتری بده. گاردین هم در مقاله‌ای با عنوان اعتصاب جمعی در میان پیام‌های متناقض در مورد برچیده شدن گشت ارشاد به تداوم اعتراضات و اعتصابات در ایران اشاره کرده و به نقل از یک خبرنگار در ایران گفته تمرکز نیروهای امنیتی و پلیس بر سرکوب اعتراضات و جمهوری اسلامی نیرو و منابع لازم برای مقابله با مسائلی مثل بی‌حجابی رو نداره و در حال حاضر گشت ارشاد اساساً از بین رفته و وجود نداره. بلومبرگ هم در گزارشی از گستردگی اعتصابات در شهرهای مختلف ایران از جمله تهران، عراق، بوشهر، کرمانشاه، شیراز و اصفهان خبر داده. بلومبرگ گفته اعتصابات سراسری در ایران در شرایطی صورت می‌گیرد که دولت هزینه پیوستن به اعتصابات رو بالا برده. بلومبرگ به نقل از سازمان عفو بین‌الملل در لندن گفته در حالی که در حال حاضر حداقل 28 نفر از جمله 3 کودک به دلیل شرکت در اعتصابات با حکم اعدام روبرو هستند، اعتصابات و اعتراضات ادامه داره. آرش علایی همکارم از نزدیکی کنگره با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. البته من الان مقابل ساختمان سنای آمریکا هستم. فرداد اینجا یک تقاطعی است که پشت سر من همونجور که می‌بینید ساختمان‌های مختلف سنای آمریکا است. پرچم‌های امروز هم نیمه افراشته است در ساختمان سنای آمریکا، ولی همونجور که می‌بینید پیاده‌رو وجود داره و مردم میتونن رد شن. اینجا باغی است پشت سر من که اینجا رو میخواستم بهتون نشون بدم که عکس‌های بیش از 300 تن از شهدای اعتراضاتی که الان در ایران در 3 ماه اخیر اتفاق افتاده است رو سازمان ایرانی آمریکایی های جوامع ایرانی آمریکایی در واشنگتن دی سی اومدن و این عکس این 300 تن بیش از 300 تن شهید این اعتراضات رو اومدن یکی یکی جلوی ساختمان سنای آمریکا گذاشتند. قرار است که روز چهارشنبه، روز سه‌شنبه و چهارشنبه از بین ساعت 12 ظهر تا 3 بعد از ظهر اینجا در واقع یک تحسنی داشته باشند و بیان و دوباره این عکس ها رو نشونه کسانی که قانونگذار هستن اینجا میرن، راه میرن و از کنار اینها رد میشن، پیام های صوتی پخش میکنن، سخنرانی هم خواهند داشت. تا حالا به این نزدیکی در ساختمان کنگره آمریکا ندیده بودیم که بیان و یک نمایشگاه اینچنینی برگزار کنند با حضور عکس‌های شهدای اعتراضات در ایران در مورد واکنش مطبوعات آمریکا به آن چیزی که در این روز در ایران اتفاق میفته
اشاره کردی بحث مربوط به گشت ارشاد سردرگمی هایی رو در مطبوعات آمریکا به وجود آورده. حداقل میشه گفت العالم و جروزالم پست مطبوعات آمریکایی رو سرزنش کردن به خاطری که گفتن به سابقه گفته‌های جمهوری اسلامی نگاه نمی‌کنن، اینکه جمهوری اسلامی یک حرف مبهمی، یک مقامی، یک جایی میزنه در مورد اینکه حالا گشت ارشاد داره منحل میشه یا گشت ارشاد متوقف شده، ولی هیچ تضمین قانونی رو دولت رئیسی ارائه نکرده. اینا العالم و جروزالم پست نسخه انگلیسیشون که در آمریکا چاپ میشه حداقل اشاره کردن. اما خبرنگار NBC هم من دیدم امروز راجع به این مسئله صحبت کرد، در مورد اعتراضات در ایران گزارشی داشت و بعد گفتش که دولت رئیسی هنوز این مطلب رو تایید نکرده و صحبت‌های حسین امیرعبداللهیان وزیر امور خارجه رو مطرح کرد. صحبت‌هایی که وزیر امور خارجه ایران میدونیم به دروغ میگوید که در ایران دموکراسی وجود دارد و مردم ایران خودشون تصمیم خواهد گرفت. این چیزی بود که حسین امیرعبداللهیان به خبرنگار NBC گفت. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از بیرون ساختمان کنگره ایالات متحده آمریکا، جایی که عکس تعداد زیادی از کشته‌های اعتراضات اخیر در نزدیکی این کنگره بنا شده. ممنونم از تو. انستیتوی علوم و امنیت بین‌الملل در تازه‌ترین گزارش تحلیلیش درباره برنامه هسته ایران گفته جمهوری اسلامی به دنبال احیا و ادامه برنامه نظامی هسته‌ایشه و شاید به جای اتلاف وقت برای ساخت یک بمب اتم کلاسیک به سراغ تولید بمب‌های خام و کوچک بره. دیوید آلبرایت، محقق این اندیشکده، در گزارش تازه‌اش نوشته ایران به احتمال زیاد در کنار احیای پروژه آماد به سراغ تلاش‌های کوچک و زود بازده میره تا تسلیحات هسته‌ای خام تولید کنه. احیای پروژه آماد به زعم آلبرایت 2 سال طول میکشه، اما ساخت تسلیحات کوچک و خام تا 6 ماه دیگر میسر میشه. دیوید آلبرایت در پایان این گزارش خواستار بیشتر شدن فعالیت‌های تحقیقاتی، افزایش فشارهای دیپلماتیک و اعمال تحریم‌های تازه علیه تهران شده. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو با ماست و این گزارش رو مفصل‌تر خونده. چه هست اشاره او در مورد این سلاح‌های خام؟ چه شکلی هستن؟ چه تفاوتی دارن با سلاح هسته‌ای؟ فرداد گزارش بسیار مفصل 20 صفحه گزارشه و این رو مطرح میکنه که خب پیش پای جمهوری اسلامی 2 تا مسئله است. یا اینکه بیاد بره سراغ اون بمب کلاسیک هسته‌ای که اون برای اینکه به اون برسه بعد پروژه آماد رو دوباره احیا بکنه که 2 سال زمان نیاز داره، یا اینکه نه بیاد بره سراغ تسلیحاتی که حالا در این گزارش تسلیحات کرود اسمش رو گذاشته، تسلیحات خام که لازم نیست که حتما اینا رو الزاما روی یک موشک به کلاهک یک موشک بالستیک بگذاره. راههایی که از این ماده هسته‌ای، این اورانیوم غنی‌سازی شده نظامی شده بخواد استفاده بکنه، الزاما یک موشک نباشه. حتی اونطوری که آلبرایت تو گزارشش نوشته میتونه این رو در یک کامیون جاگذاری بکنه و آلبرایت این مسئله رو مطرح میکنه که برداشت و فهم جمهوری اسلامی از یک سلاح هسته‌ای شاید خیلی فرق بکنه با برداشت و فهم یک غربی از سلاح هسته‌ای، اینکه سلاح به چه شکلی میخواد این اورانیوم غنی‌سازی شده و تسلیحاتی شده رو برای مقاصد خودش استفاده بکنه. خب اگر که اسم اینها رو بذاره تسلیحات کوچک و خام، میگه برای اینکه بخواد به اونجا برسه 6 ماه زمان لازم داره. اون هم به این دلیل هستش که در حال حاضر یک مقدار بسیار زیادی اورانیوم غنی‌سازی شده در سطح 60% داره. این چیزی هست که هم از گروسی ما شنیدیم، هم از مقام‌های اطلاعاتی آمریکا شنیدیم که در حال حاضر اورانیوم غنی‌سازی شده در سطح 60% در اختیار داره که این رو بخواد بدل به چیزی بکنه که بتونه منفجر بشه و این کار رو میتونه تا 6 ماه این در واقع یعنی اشاره به بمب‌های کثیف هست، اونطوری که بعضیا میگن. اون ربطی به اون تاکتیکال نداره، مدلی که روس‌ها مثلا در اوکراین حرفشو میزدن. ظاهرا نه، این دقیقاً اصطلاح بمب کثیف یا بمب چمدانی رو به کار برده. چیزی که میگه خب برداشت همه این هستش که بمب هسته‌ای چیزی نیست که شما تو چمدان بگذارید، ولی چیزی که مد نظر جمهوری اسلامی میتونه باشه بمب بسیار کوچکی است که بتونه از روش‌های مختلف استفاده بکنه و احتمالاً دیگه اونم آزمایش هسته‌ای نخواهد خواست، یا آزمایشی خواهد داشت که به راحتی میتونه به چشم نیاد. یعنی
مقام‌ها، سازمان‌های اطلاعاتی غربی که در ایران مشغول رصد برنامه هسته ایران هستند اصلا متوجه اون آزمایش‌ها میتونن نشند. گزارش بسیار مفصلی از راجع به آماد بسیار صحبت میکنه که اگر بخواد ایران آماد اون پروژه هسته‌ای نظامی که در سال 2002 متوجه شدیم و افشا شد، اگر بخواد اون رو انجام بده و فعال بکنه چه اتفاقی میفته. و بعد یک سوال بسیار مهمی که وجود داره اینه که اصلا چقدر جمهوری اسلامی خواست این رو داره و اراده این رو داره که بخواد برنامه هسته‌ایش رو نظامی بکنه. و دیوید آلبرایت شواهد بسیاری ارائه میده از اینکه چگونه جمهوری اسلامی مثل تایوان در تلاش تا با یک ظاهر صلح آمیز برنامه هسته‌ای نظامی خودش رو ادامه بده و تونسته یک آوانتاژ هایی هم در برجام به دست بیاره، مثل اینکه فوردو رو تعطیل نکرد یا تاسیسات آب سنگین عراق رو قرار شد تغییر کاربری بده و همه اینا رو نگه داشت، اتفاقی برای تایوان نیفتاد و الان میتونه زیر لوای اون برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای تمام برنامه نظامی خودش رو پیش ببره. آلبرایت توصیه میکنه که رصد بشه دقیقاً کارهایی که جمهوری اسلامی در انجام میده و با نشانه هایی که میشه دریافت کرد دید که آیا اون دستور اساسی که باید در رده بسیار بالا در حد علی خامنه‌ای داده بشه تا برنامه نظامی هسته ایران فعال سازی بشه، اون دستور کی میرسه؟ چون به زعم آلبرایت هنوز این دستور داده نشده، چرا که اگر دستور داده میشد آنقدر این در رده بالای خواهد بود که حتما از سوی حالا سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیلی یا آمریکایی افشا میشد. یک نکته جالبی هم داره راجع به برجام که آلبرایت میگه که علاقه داره ایران که اتفاقا یه چند سال محدودی به برجام برگرده، چون که هم یه نفسی از زیر تحریم‌ها در میاد، یه نفسی میکشه، هم اینکه یه معافیت موشکی ما داریم که 2023 همین چند ماه دیگه برداشته میشه اون تحریم‌های موشکی و مکانیزم ماشم 2025 منقضی میشه و شاید ایران بعدش نیاد که برجام رو احیا بکنه، برای خودش زمان بخره. ولی اینجا در آمریکا هم ذائقه‌ای وجود نداره برای همین رابرت ملی یک شنبه گفته بود که داره شانس احیای برجام نحیفتر و نحیفتر میشه. این گزارشی که منتشر کردن آیا بر اساس گمان زنی هستش که ایران بالقوه این توان فنی رو داره یا بر اساس اطلاعات اینتلیجنس هم هست؟ اینتلیجنسی که مربوط به الان یعنی کارنت مربوط به همین زمان باشه بر اساس اون این گزارش تنظیم نشده. آلبرایت دسترسی داره به اون اسناد آرشیوی هسته‌ای، بخشش میدونیم بخش خیلی اسناد زیادی بوده، یه بخش زیادیش رو دقیقاً از سرغوزآباد در سال 2018 بردن، یه بخش رو دسترسی داره اونها رو مطالعه کرده. بر اساس اون مطالعات و صحبت با دو تا از مقام‌های آگاه اسرائیلی، حالا مقام شاید نباشن به هر حال وابسته هستن به سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل، این گزارش رو تهیه کرده و بر اساس این گزارش باز هم در نهایت نمیشه نتیجه گرفت که جمهوری اسلامی هفته آینده دستور نظامی سازی برنامه هسته‌ایش رو بده یا هفته گذشته داده. یعنی باز هم آلبرایت نمیتونه به شکل قطعی این رو بگه که آیا این دستور صادر شده یا نه، ولی بر اساس اون برآوردهایی که میکنه، همون پروژه آماد در سال 2002 وقتی افشا شد 40% از پروژه نظامی سازی برنامه هسته ایران انجام شده بود در سال 2002. 18 ماه طول کشید از 2002 به بعد، 18 ماه همچنان آماد فعال بود زیر نظر فخریزاده و آلبرایت تخمین میزنه که آماد مثلا در حد 55 تا 60% پیش رفته باشه، ولی دو تا خب دستاورد بسیار مهمی که ایران در این سالها داشته، حالا به رغم اینکه برجام تا حدودی کنترل کرد یک سری مسائل رو، اما همچنان اینا دو دستاورد مهم بوده. یکی افزایش غنیسازی اورانیوم بوده که در خلوص بالا انجام داده، سانتریفیوژ پیشرفته بهش دست پیدا کرده، و دیگری مسئله توان موشک‌های بالیستیک ایرانه که ایران در این دهه در این سالها تونسته توان تولید موشک‌ها رو بالا ببره، دقت موشک‌ها رو بالا ببره و این دوتا به پروژه آماد یا به عبارتی پروژه نظامی سازی برنامه هسته ایران کمک میکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو، و ما هم میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری از ساختمان کنگره آمریکا به پایان میبریم. یه وقت اضافه داشتم.